سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز شبکه جهانی نور. خوشحالم از اینکه با قسمت دیگری از سری برنامه های سردبیر در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. مطابق یک شنبه های هر هفته در خدمت جناب آقای تقی رحمانی، نویسنده و پژوهشگر از پاریس هستیم که قبول زحمت کردند در این برنامه همراه من هستند. سلام عرض میکنم جناب آقای رحمانی و بسیار سپاسگزارم از همراهی شما در این برنامه. من سلام عرض میکنم خدمت شما همه بینندگان شبکه جهانی نور در ایران و سراسر جهان و هر کجایی که ما این برنامه رو میبینند یا میشنوند. بسیار سپاسگزارم آقای رحمانی. چند روز پیش فضای مجازی و بسیار از رسانه های ایرانی تحت تأثیر بیانیه ای بود که شاهزاده رضا پهلوی منتشر کرد. پیش از اون هم خب تبلیغات بسیار زیادی در خصوص این بیانیه شده بود و بعد از اینکه خب به حال این بیانیه از زبان ایشون منتشر شد، خب تفسیرها و تحلیل‌های متفاوتی له و علیه این بیانیه مطرح شد. میخواستم نظر شما رو بپرسم با توجه به اینکه چند روز هم از این زمان این صدور بیانیه گذشته است و خب به حال اظهار نظرهای مختلفی انجام شده و شما هم پیگیر این اظهار نظرها بودین، برایند یا بازتاب این مسئله در میان افکار عمومی رو شما چجوری بررسی میکنید؟ ببینید، بعد از بنبست سیاسی که ما در داخل آقای خامنه ای اومد همه راه رو بست و خوب کرد، به سلام معروف ما دچار یک خلع گفتمانی عملی قرار گرفتیم و مطابقش یک سری اعتراضات بسیار گسترده و حتی خونی مثل آبان و دی صورت گرفت. 98 و 96 به ترتیب، آبان 98 و دی 96 و فضای جامعه رو ملتهب کرد. شما میبینید که بعد از اون پیام ها به نظر من هیچ پیامی به اون شکل راهبردی نیست. حالا به خود پیام شاهزاده رضا پهلوی هم خواهم پرداخت به چه شکل. ببینید، آقای خامنه‌ای پیام از عدالت میده یا مخاطبان جوان عدالت طلبش میدونن این شوخیه، در حقیقت بردی نداره، یا آقای موسوی خوئینیا به انتخابات دعوت میکنه انگار توی استادیوم خالی که کرونا گرفتن دو تا تیم دارن با هم بازی میکنن، اصولگرا و اصلاح طلب بدون تماشاچی بازیش. خب پیام های براندازانه جدا از درست یا غلط بودنش هم مثل این است که در فضای مجازی است، مثل تیر هوایی است. اگر راهبرد عملی نداشته باشد مانند شلیک هوایی است. ما دیدیم این پیام در شبکه های مجازی بین مخاطبم زیاد ورد پیدا نکرد، یعنی یه شکل انگار تکراری دارد به خودش میگه. حالا چرا؟ و این به نظر من مهمه. این پیام ویژگی خاصی نداشت، حالا تکرار پیمان بود تا پیمان جدید. ما پیمان بس که مثلا ما میخوام این رژیم رو بندازیم، حق مردم ایران هم یک زندگی بهتره، ولی بدون ابراز نظر. و من اعتقاد دارم همیشه پیام های شاهزاده رضا پهلوی مانند یک رهبر یک حزبی در اتریش یا آلمان یا انگلیس است که یه حزبی دارد که میخواد توی انتخابات شرکت کند و یک سری برنامه های کلی میخواد توضیح بده و در یک بستر نرم و آرام میخواد مثلا نتیجه انتخابات به نفع خودش ببره. ببینید، ادبیات شاهزاده رضا پهلوی چنین ادبیات منتها با یه سری مضمونهای بسیار تون، مثل فرقه تبهکار ایران را گروگان گرفتن، ولی و جنس حرف زدنهای احزاب کلاسیک در کشورهای اروپایی است وقتی برنامهش اجرا میکند. ما اینه میخوام، اینه میخوام. البته میگم اون احزاب برنامه عملی دارن، ایشان یه سری کلیاتی میگه مطابق همه جریانات سیاسی در ایران. به خاطر به نظر من این تکرار این مسائل و از یک طرف دیگه تجربه‌ای که ایشان در چند تا تشکل داشته و ازشان جدا شده مثل شورای ملی ایرانیان و امثالهم، بعد از مدتی اگر زیاد تکرار بشه در حقیقت به همون دامی میفتد که جمهوری اسلامی با مخالفین خودشان رفتار میکند و اونا را دموده میکند.
ببینید وعده های زود هنگام و غیر عملی مثل تجربه هخام می شود. بعد مدتی مردم سرد می شود، نه که از به رژیم جمهوری اسلامی تن می دهند، نه، طرف مقابل توانا و کار در انداختن رژیم جمهوری اسلامی نمی بینن، خود به خود دیگه به اون توجه نمی کنن، دنبال مد جدیدتری می روند. واقعیت این است که داستان شاه شیخ به لحاظ ذهنی تو جامعه ما سابقه داره. خب حالا الان جمهوری اسلامی، حتی آقای خامنه ای هم در سال 98 انگشت اتهامش به طرف خانواده پهلوی گرفت. خب و این حساب شده بود. حساب بکنید در یک پروسه 4 ساله اونجور که ایشان حرف میزنن اون اتفاق نیفتد. خود به خود دیگه ایشان هم دموده میشد، میشد یک نیرو در کنار نیروها. این بازی که الان حاکمیت جمهوری اسلامی داره این است که افراد وادار به یک رادیکالیزم بیعمل کنه تا بخ مخاطب مردمی که دیدن از نظام خستن و دنبال یک تغییر هستن، یا دیدید اینم نتوانست. این یک استراتژیه، یعنی اگر ما نمیتوانیم دیگری هم نمیتواند. حالا چون ما سواریم، حکومت میکنیم و اونا حکومت نمیکنن، خود به خود باید به ما تنبیه. چون ایران آبستن یک سری اعتراضات اجتماعی و مدنی خواهد بود در آینده، مهم این است که این شکل نگیرد. و از یک طرف دیگه شاهزاده رضا پهلوی در این پیامش از وحدت گفت. ببینید نفرت پراکنی که طرفداران وی میکنن در شبکه‌های مجازی و هر کس فعال مدنی سیاسی اجتماعی منفرد به هر جریانی رقیب سلطنت میدونن، اصلا یه چیز عجیب غریبیه. ببین من تجربه دوره آقا خمینی دارم. آقا خمینی تا اردیبهشت 58 میگفت همه با من، همه با هم، بعد من با اونا. خب طرفداران رضا پهلوی، شاهزاده رضا پهلوی، فضایی که در فضای مجازی میشنه فضای تنفره. از یه فعال حقوق بشر که اعتصاب غذا میکنه نمیگذارن، از یه فعال حقوق بشر که بیانیه میده نمیگذارن، دو فعال حقوق بشر که قرار بیا بشه رهبر ایران یا همچون ادعایی نداره. اینا فکر میکنن هر کس که با ما پیمان نبنده رو باید بزنیم. این ادبیاتی است که کانالی که جمهوری اسلامی داره، این ادبیاتی است که مجاهدین خط مجاهدین خلق میگفتن کسی با ما کار نداشته باشه بهش کار نداریم. اینا میگه اگه کسی با ما بیعت نکرد میزنیم. و اینا فقط همه فکر نیستن، بخشیش هم جمهوری اسلامی شاید کمک میکنه به این فکر سازی، ولی چهره های شناخته شده یه طرفدار سلطنت این کارو میکنن. خود به خود ببینید تمام این روندها، یعنی نوع استراتژی که اتخاذ کرده تو پیاماش ایشان و رفتار هواداراش، در حقیقت به نظر من در اون بازی ناخواسته در قرار میگیره که حکومت میکنه. یه حکومت که نمیدونه جلوی فعالیت میگه بگیره، باید وارد این بازی بشود و این بازی به نفع خودش به هم بزنه. و هم استراتژی به جای بحثه، بعدا هم میدونم توضیح بدم اگر بود خیلی مفصل میشه، هم اون تیپی که به نام هوادارای به اسم شناخته شده هستن، هستن کسانی که آرامتر منطقی ترن، ولی کسانی که به اسم شناخته شده هستن میگن هر کس حتی با ما بیعت نمی کند باید زد. این کار نه مجاهدین خلق نه حتی جمهوری اسلامی، آقای خمینی تو پاریس انجام میداد. این خیلی چیز عجیب غریبیه، یعنی این نشان میدهد که شما نه استراتژی و نه جذب نیروی الیت جامعت به صلاح حساب شده است. زمینه که میگه در داخل ایران هیچ کدام از الیت جامعه به این دعوت لبیک نمیگه و میدانیم اگر بخشی از ذهنها سلطنت جا دارد ولی فاقد و تشکیلاته. وقتی هواداره اینجوری حمله میکنن همه اقشار زیادی از جامعه رو بطور واهمه و ترس میکنن. به قول معروف اگر از این شیخ از این مشکل با حکومت مشکل دارن، تکیگاهشان نمیتواند شاهزاده رضا پهلوی باشد با این ادبیاتی که هواداراش دارن. و از این طرف استراتژی کاملا گنگه، گفتم مثل یه حزب اروپایی که ما تو انتخابات شرکت کنه برنامه میداد بدون اجراء مسئله. و یه مثلا به شما بگم، سلطنت در تمام جهان یه پیوندی با دین داره. این پیوندی است که در ایران در این مثلا رضا پهلوی موفق نبوده. یه سلطنت یک پیوندی با نیروهای مسلح داره، در این مورد هم هیچ برنامه مشخصی نداشته. فقط با اینکه من به شما پیام میدم جلوی مردم وای نستید که چیه چیزی حل نمیشه. گفتم استراتژی ایشان خیلی بحث بر جای بحث داره، بی سادگی نیست، ولی این نکات هم قابل توجه.
بسیار سپاسگزارم. جناب رحمانی، یکی از مسائلی که حتی خود طرفداران آقای پهلوی هم ظاهرا روی اون انگوش گذاشتن و انتقاد کردن، عدم مسئولیت پذیری یا پذیرش رهبری جنبش ها و اعتراضات اجتماعی در ایران در آینده ایران هست و ظاهرا اونها توقعی رو داشتن که آقای پهلوی به عنوان در قامت یک رهبر بیاد و رهبری این جنبش ها و این اعتراضات رو قبول بکنه. از طرفی ما ببینیم بعد از این صدور این بیانیه، تعدادی از افرادی که به قول شما شناخته شده هستند در فضای مجازی و در رسانه ها و حامی آقای پهلوی هستند، اینها میان در سه محور مشخص انتقادات خودشون رو در واقع مطرح میکنن. حالا تا جایی که من بررسی کردم، اولا نسبت به عدم پذیرش رهبری انتقاد کردن، نسبت به یک امیدواری برای رسیدن به یک همگرایی در میان گروه های سیاسی اعلام ناامیدی کردن و همچنین اعلام کردن که شرایط ایران و شرایط منطقه بسیار بحرانی هست و نبود یک رهبر میتونه آسیبی و خسران بسیار زیادی رو به کشور و جامعه ایران در آینده برسونه. و به شکلی برداشت شخص من این بود که حالا در کنار اینکه آقای پهلوی در ظاهر این رهبری رو نپذیرفتن، زمینه ها از طرف برخی از نزدیکان ایشون با ایجاد یک سری در واقع سوالات آماده شده یا در حال آماده شدن هست که توجیه بشن افکار عمومی که لزوم پذیرش رهبری آقای پهلوی یک مسئله غیر قابل انکار و بسیار بسیار ضروری هست. خواستم نظر شما رو بپرسم، آیا حواشی و صحبت هایی که بعد از این بیانیه بود و یا انتقاداتی که انجام شد واقعا انتقاد بود یا نه، این هم میتونه در راستای تثبیت همین بیانیه تلقی بشه؟ ببینید در این مورد من یه چیزم برام پیش پسین تر. ببینید شما باید این شاهزاده رضا پهلوی بتواند اینکه مسئولیت به پذیرت. ببینید در ایران هیچ وقت رهبرها انقلاب نساختن، مردم رهبر انتخاب کردن. ما وقتی اومدیم انقلاب 57، بعدا میان آیت الله و خمینی انتخاب شد، چون رادیکال تر بود. ببین اینطور نیست، ما سازمان های سیاسی داشتیم که اومدن رهبری کردن و سرکوب کردن. رضا پهلوی دعوت کرد شاهزاده رضا پهلوی، ولی کسی نیومد. چند وقت پیش دعوت عام کرد دیگه، کسی نیومد. اینطوری نیست که ایشان اون نوع نفوذ داشته باشه. روی افکار عمومی تو ذهن جامعه ایران هست بین شاه و شیخ، بین شاه و روحانیت قدرت داشتن. اینی هم که میگن، ببین این که من میگم فضای منطقه ملتهبه، شرایط سخته، دلیل برای این نیست که راه حل فوری هم براش هست. کسایی که این مطرح میکنن باید میزان مقبولیت اون رهبر هم بسنجن. ببین شما نمیگه رهبر بسازی، باید با افت جنبش سبز شما با یه فقدان رهبری مقبول نسبی مواجه هستی. بعد ببینید این نگاه ها بیشتر از خارج به داخل کرده میشه. میزان اعتبار به داخلش چیز دیگه است. یک گفتمان قالب الیت داخل این نیست، همش نگرانی و سرخوردگی و کاری نمیشه کرده. اینا هنوز نیومدن مثلا شاهزاده رضا پهلوی یا مجاهدین خلق یا یک نیرو به رسمیت بشناسن. این است که این مسئله برمیگرده که به سناریوهای کشورهای غربی. غربیان فعلا برنامه رو ندارن که به ایران حمله کنن تا یک آلترناتیو ببرن بذارن مثل عراق. خب پس خود به خود سیاست غربی ها استفاده از این نیروهای اپوزیسیون است، حتی چه مستقل باشن، برای اینکه جمهوری اسلامی یه مدار بهش فشار بیارن، ازش امتیاز بگیرن. این مردم اینجا تنها میمانن. این گفتگوها قبلا هم گفتم بین حکومت ایران و غرب معامله میگیره به صورت مردم سرشان کلا میره. شما برای اینکه آلترناتیو قوی باشید باید بتوانید یک مقدار سازمان نفوذ افکار عمومی داشته باشید. ببینید قرار نیست در ایران انتخابات بشود، مثلا نهضت آزادی ملی مذهبی حاکم بشود یا شاهزاده رقابت کنن با هم. نه، شما با یه رژیم مواجه هستی، حتی به خاتمیش هم رحم نمیکنن، حتی به روحانیش هم رحم نمی کنند که رئیس جمهور مطیعه. ببینید این نیروهای خارج از کشور، معمولا نیروهای خارج از کشور دو تا عیب بزرگ دارن که میشه بهش پرداخت. یک تا مشکل،
در ذهن اکثر این نیروها سبک زندگی اصلا اسلام فراموش شده، دین فراموش شده. خب دسته که دین در ایران هنوز هست، حتی حکومت دینی برود یه مقدار دین تو جامعه ما هست. تو ببین مثلا اینه که در ذهن نیروهای خارج از کشور حکومت جمهوری اسلامی سرنگون شده، دسته که حکومت هنوز هست و تمام راه حل هایی که داده می شود بعد از اینه. شما باید اون اصل قضیه رو حل کنید، نسبتی که با این حکومت برقرار میکنی و سرنوشتش و این حکومت هم خلاصه یک سازماندهی و یک ترسیمی دارد. سخت‌ترین فشارها هست و قوه سرکوب هنوز سر پاست. ببین این نیروهای خارج از کشور یه مشکل دیگه هم دارن، وقتی بحث عمیق میکنی میگوین آقا ناامید نکن، ما داریم با الیت حرف میزنیم، الیت باید راه حل پیدا کنن. من که این گفتگو برای میلیون ها نفر نمیکنیم که، ولی سر افرادی حرف میزنیم که اهل به قول معروف اهل مسئله. وقتی اهل مسئله شما باید بدانی مسئله رو خوب باز کنیم. گفتم مشکل شاهزاده و پهلوی نه، اینکه تو رهبر یه حزب انتخاباتی در یک کشور دموکراتیکه و برنامه که همه میدانن بدن. تو زنگ نمیگه حالا این برنامه به شدت کلیست، کارشناسی نیست، با روحیات مردم ایران نمیخوان، یه بحث دیگه است. حتی من میخوام بگم ایشان با توجه به سابقه ذهنی سلطنت در ذهن مردم ایران بسیار بسیار ضعیفتر عمل کرده. یه جمهوری خواهی تو ذهن مردم ایران جایی نداره. نیروهای جمهوری خواه خیلی باید تلاش کنن، ولی گاهی حرفای خودشون رو جا انداختن. سلطنت در ایران سابقه چند قرنه داره، خب ولی ایشان با توجه به سابقه ذهنی نوانست از اون جایگاه تو جامعه ایران پیدا کنه. این خیلی مهمه، بیشتر بر اساس شعارها هنوز بر اساس رهبری نیست، شعارها بر اساس ضدیت با جمهوری اسلامی است، اونم چند درصد جامعه. اینا نکات بسیار مهمی است. گفتم اگر هواداران چیزی ایشان میخواد فکر کنه باید با این سوالا جواب بده. آبی رهبر بشه، خب چطور رهبر میخواد بشه ایشان؟ این رهبری چجوری میخواد اعمال کنه؟ چه بدنه اجتماعی، چه تشکیلاتی، چه پشتیبانی پشت این قضیه بلاج اجرایی هست؟ ممکن است یک سری قبول داشته باشن، ولی اونا چقدر حاضرن برای این هزینه بدن؟ چقدر حاضرن برای این به میدان بیاین؟ بعد ما با سابقه های حرکت های اعتراضی در مردم ایران بدانیم. بسیار سپاسگزارم. آقای رحمانی، چند روزی هست که دو همسایه شمالی ایران، ارمنستان و آذربایجان، بر سر خب یک منطقه ای که خب از دیرباز اینها اختلاف داشتن، بر سر اون نزاع نسبتاً محدودی رو آغاز کردن. این مسئله خب عواقب یا پیامدهای اون فقط ظاهراً دامنگیر این دو کشور نیست، در ایران هم عکس‌العمل‌های متفاوتی در این باره انجام شد یا شکل گرفت. برخی مردم در شهرهای قسمت آذربایجان اعتراض کردند و خب با در واقع برخورد نیروهای امنیتی مواجه شدند. 4 نفر از نمایندگان ولی فقیه و امامان جمعه بیانیه دادند و از جمهوری آذربایجان حمایت کردند. اما خب سیاست جمهوری اسلامی ظاهرا تا الان حمایت پنهان از ارمنستان بوده. خواستم نظر شما رو بپرسم، داستان این اختلاف چی هست؟ آیا واقعا فقط بحث قره‌باغ حق یا نه داستان متفاوتی هست و ممکنه گزینه‌ها و عوامل بیشتری یا متفاوتی هم در این اختلاف و این شروع درگیری وجود داشته باشه؟ ببین مثلا قره‌باغ و منطقه اصلی قره‌باغ مسئله به اصطلاح جایی است که کرسی باید با یه شکلی این بخاطر تفاوت و جمعیتی که تو منطقه بوده، بعد ارمنی ها اینجا رو اومدن که اشغال کردن، این مسئله باید به شکل حالا یه فدراتیوی کنفدراتیوی یه منطقه وصلی، من نمیدونم اون این باید بلا سیاسی حل بشه. این مسئله نزاع هست، ولی یه چیزی پشت این مسئله نزاع هست که من به ایرانش توجه دارم. گفتم اولا که رابطه ما ایرانی ها با ارمنی ها برخلاف گرجی ها و دیگران، مثلا ما برای قفقاز، نه قفقاز، این که آذربایجان هستش حالا میگن آذربایجان، نه ما برای قفقاز، معمولا این مناطق خویکه امپراتوری صفوی بوده و حتی قبل از اینکه دولت بگیرن صفوی ها اونجا نفوذ داشتن تو منطقه قفقاز و ماورا قفقاز و همچنین تا گیلان و اینا. ولی یه مسئله هست که باید بهش توجه کنیم. گفتن تو مسئله قره‌باغ و ناوگور قره‌باغ و اینا باید یه بحث جدا کرد، ولی یه مسئله هست پشت این مسئله اختلاف، یک مسئله اقتصادی هست. گاز ترکمنستان و
نفت آذربایجان، کشور آذربایجان باید بیاید به اصطلاح در ترکیه از اون جای خط لوله بشه و برای اروپا، تا اروپا یه مقدار از روسیه بی‌نیاز بشه. این دعوام برای اون تضمین این جنگ جدید هم که آذربایجان را انداخته است، البته ادعای دارد این ادعاش باید متوجه قرار بگیره، چون مناطقی از منطقی ترک زبان هم دست این منطقی این کشور در دست ارمنستان است که یک بازی پیچیده‌ای هست که باید جدا بهش بحث کرد، ولی پشتش الان یک نوع تحریک اقتصادی است، یعنی پای نفت در میان است، پای گاز در میان است و پای منافع روسیه و ترکیه. ترکیه عضو ناتو است خب، و میدان مانور داره برای اینکه اروپا همیشه از روسیه میترسه. روسیه یه زمان انبار قلیلی اروپا بوده، یه زمان الان انبار گاز اروپا است خب، اروپایی همواره از روسیه میترسن. خب اگه ترکیه ای باشه که یه مقدار خیلی ضعیف‌تر از روسیه، بتونه بخشی از انرژی اینا رو تامین کنه، یعنی گاز ترکمنستان، نفت آذربایجان، میدونی الان آذربایجان یک پالایشگاه بسیار بزرگ در ترکیه درست کرده است، روزانه اگر اشتباه نکنم تا پارسال روزی 100 هزار بشکه نفت می آمد برای تصفیه و ساده شدن. یعنی در حقیقت اردوغان یک برنامه ایجوری دیده پشت این پان ترکیزم اردوغان هم این مسئله چیز کردیم. اردوغان میان پان اسلامیست و پان ترکیز در نوسان بود، اون که به اسلام توجه میکرد، رابطه خوبی با کردا برقرار کرد. وقتی موازنه داخلی کشورش به هم خورد به طرف پان ترکیز اومد، او حرف داوود اوغلوه، ما باید برویم تا ترکمنستان تا نزدیک مرزهای چین. این بحثی است که اونجا چیز هست. و ایران هم معمولا گفتم، معمولا ما دوره ساسانیان با ارمنیان رابطه خوبی داشتیم، شاید پای شیرین در میانه، چون هم فرهاد ما عاشق شیرین می شود، هم خسروی ما عاشق شیرین می شود. حالا من نمیدونم، اون اگه بخوام تمثیل ادبی کنم شاید پای شیرین در میانه. هیچ وقت در تاریخ ما با ارمنی ها مشکل نداشتیم، حتی حکومت ساسانیان و بعد از اونم، ولی مثلا ما با گرجی ها خیلی مشکل، صفویان در گرجستان خیلی آدم کشتن، خیلی چیز کردن، ولی ما در ارمنستان زیاد با ارامنه کشوری، یعنی اون موقع چی میگن ملوک نشین یا دولت کوچیک، اون موقع میگفتن مثلا ایالت نشین یا مناطق کوچیکی بودن که حالت خودمختاری داشتن و وابسته به قدرت بودن. ارمنی ها معمولا با ایرانی ها رابطه خوب داشتن، این یک واقعیت. ولی یه مسئله که من به مسئله اقوام و ترک هایی که داخل ایران هست، اول اصلا ترک از پارس در ایران نمیشه جدا کرد، اینکه مسئله شهروندیه، باید مسئله قومیه باید در چارچوب حقوق شهروندی حل کرد. نگاه های پان خطرناکه. یه چیزی راهبردی هم بگم، در برنامه اردگان از مسئلهش تو آذربایجانی که ما میگیم آذربایجان شرقی و غربی، یعنی ترکای خودمان، مسئلهش نیست. یعنی اردگان هیچ وقت برای اینا کار خاصی انجام نمیده. اون آذربایجان اگه یک روز بخواد به سلاروش انتخاب بشه، حالا این آقا چهار تا آیت الله میگن کشور اهل بیت، برای من خیلی جای سوال، آیا کشور علیه میشود کشور اهل بیت؟ این هم یک به سلام را باید دقت کرد، یک مسئله است، یک بازیه. به نظر من اگه دوستانی که مسئله قومی دارن باید نبیدن این باید تا چطور ایران حل بشه، باید اینم بدانن که نه آذربایجان میتواند یک کشور جزء کوچیک مسئله قومی ایران حل کند، بلکه این دوستان افراطی قومی در ایران پیدا خواهند شد، و نه در برنامه اردوغان و پان ترکیزم ترکیه این آذربایجان ایران جا دارد. در تاریخ گذشته وقتی که عثمانی این منطقه تبریز اشکال میکند، صفویه بیرونش نمیکنند، مردم تبریز بیرون میکنند. این یا اینا دلیلی دارد، دلیل مذهبی، دلیل ویژگی های تفاوت های به اصطلاح فقط اشتراکی زبان اینجا نیست. خب پس باید دقت داشته باشن این دوستان، منتها جمهوری اسلامی خیلی بازی عجیبی میکنه، از این استفاده میکنه، این برای ما مهمه. بعد از 1185 خطای الیت مرکز نشین که من همیشه بهشان این گفتم و تو ما یک کسایی بودم که همیشه برای فعالان قومی در چارچوب ایران حمایت میکردیم، فعالیت میکردیم، وکیل میگرفتیم، نرگس این کارو میکرد، بی توجهی به این حقوق بود.
و یک حالت لیبرال دموکراسی که تو ذهنشان گرفته شده بود به مسئله اقوام زیاد توجه نمیکرد. این جدایی خود تو جنبش صبر نشان داد، یعنی الیت تبریز نپیوستن به جنبش صبر به اون شکل، نتوان نیامدن همشان، و این یه علام خطر بود. این سیاست در دوره آقای خاتمی وزارت اطلاعات شروع کرد. ببینید تفاوت بین اقوام، الیت اقوام ایرانی برای اینکه بتوانن اینا کنترل کنن، تو ببینید اونا دقیقا میدونن که در نقشه اردوغان، در نقشه آذربایجان مسئله قومی ایران یک مسئله وسیله است. خب اینا وارد میشوند، اینا استفاده شدن رو شکاف قومی بین فارس و ترک و عرب، جمهوری اسلامی هم ازش استفاده میکنه، نهادهای امنیتی، چون قابل مدیریت شدنه. از این طرف از پیوندی، از اون پیوند اصولی برای آزادی خواهی در ایران ممانعت میکنن. ما نقش ترکاره در انقلاب مشروطیت، در انقلاب ایران، در جنبش های اجتماعی اصلا غیر قابل انکاره. چهره های ترک در تاریخ، بزرگترین چهره های ترک در ایران، تاریخ نوین ایران رو ساختن، از هر نوش بگی، از تقی‌زاده‌اش بگی تا حنیف نژادش، هر تا الا ماشاءالله که شما صمد بهرنگیش بگیر، این ویژگی اسدالدارخان بگیر، تمام اینا نشان دهنده یک پیوند. جمهوری اسلامی به نظر من از این اتفاقات به شکل مدیریت شده استفاده میکنه و بسیار هم خطرناک است به نظر من. این فعالان قومی باید نه دقت داشته باشن، نه در برنامه اردوغان اینا اون جایگاه دارن از که حمایت بشن، نه در نه آذربایجان در همچین قد قواره ایست که بتواند این مسئله آذربایجان جنوبی، آذربایجان شمالی شکل بده. فقط چی اتفاقی وجود میاد، سرکوب میشن، بعد شکاف قومی شدیدتر میشود، مثل این شعار فارس، ارمنی، کرد، دشمن آذربایجان دشمنی. یعنی چی؟ یعنی در حقیقت شما دیگه از ایران چی میمانه؟ بخش عظیمی از مردم ایران ترکن، کردها رو باید بکشن، ترکا، فارسا همگیر باید بکشن، و بعد باید دقت کنن این شعار وسیله میشه برای سرکوب خودشان، چون اون نیروی که تو مرکز هست به اسلحه و ارتش مسلط است دیگه. ببینید اینا نکات بسیار مهمی است که این مسئله قره‌باغ برای ما یه مسئله حتی فرعی میکنه، چون گفتم این مسئله با دلیل چارچوب سیاست خارجیه، ولی بازتابای داخلیش است و همچنین بازی رندانه حکومت. چهار تا دولت ایران عملا شعارش آرامش و به نفع ارمنیا تمام میشه، روسیه هم اجازه نخواهد داد این بازی کاملا به نفع ترکا باشه، باید دیدال اردوغان میدوند با اروپا مسئله حل کنه، یه بحث دیگه است بعدا میشه بحث کرد، ولی من به بازتاب درونیش توجه میکنم. ما اگر دموکراسی آزادی میخوایم و حق چیز داریم، باید دقت داشته باشیم در راهبرد خود ما، چون اینکه حقوق شهروندی افراد همه محفوظه، ولی آزادی آدم، ولی دقت در انتخاب راهبرد یک مسئله است که به فعال سیاسی، به فعال مدنی برمیگرده. بسیار سپاسگزارم. جناب رحمانی، دیروز یا پریروز بود، نه دیروز، ظاهرا امام جمعه اصفهان مجددا تاکید کرد که باید فضای جامعه رو برای زنانی که به قول ایشون بد حجاب هستن و حجاب رو رعایت نمی‌کنن ناامن کنن. خب بسیاری از فعالین سیاسی در ایران موضع‌گیری کردن و یادآوری کردن که مواضع شخص ایشون در چند وقت گذشته نشاندنده این هست که ایشون حمایت کردن از اتفاقاتی که در چند وقت گذشته در اصفهان افتاد. چندین ماه گذشته اتفاقی ما در اصفهان دیدیم که برخی افراد که ظاهرا شناخته شده هم هستن، اینها اقدام به اسید پاشی روی برخی از خانم‌های اصطلاحا بی‌حجاب یا بدحجاب کردن، یا تهدیدهایی توسط چاقو یا برخی موارد دیگه انجام شد که هیچ وقت هم اینها نه از طریق نیروهای امنیتی و نه از طریق قوه قضاییه پیگیری نشد، هرچند عوامل اون ظاهرا شناخته شده هستند. بعد از ایشون یک امام جمعه دیگه هم آمد، همین در واقع موضع‌گیری رو کرد و خب ظاهرا به نظر میاد که این یک مسئله هماهنگ شده یا یک اقدامی هست که از پیش هماهنگ شده بوده و نظر شخصی نیست. خواستم نظر شما رو بپرسم که واقعا با تمام شرایطی که ما الان داریم، چند وقت پیش کشور عربستان هم آمد و بحث حجاب رو به جز دو شهر مدینه و مکه اختیاری اعلام کرد، آیا جمهوری اسلامی میتونه همچنان با این قدار کشیدنها و تهدید کردنها
بحث حجاب یا حقوق زنان رو به حاشیه ببره یا نه؟ ببین گفتم اول که فرق عربستان با چیزی اینه که عربستان اگه دولت هم آزاد کنه مردم مقاومت میکنه، ایران خود مردم میخوان، بخشی از مردم در عربستان 100% مقاومت میکنن، ولی که ایران خود مردم میخوان. این آقای امام جمعه آقای طباطبایی همون کسی است که از اسید پاچی تلویحاً حمایت کرد. من یادم میاد نرگس، یکی از اتهامات نرگس تجمع غیرقانونی در مقابل مجلس و همراه با چند تا از خانم ها مثل خانم نوشین احمدی، مهدیه گورگور در جلوی مجلس به اعتراض به اسید پاچی بود و نرگس به خاطر این متهم شد. ببینید و و پرونده پیدا کردن بعضی از خانم ها. این خاطر ایشان این تهدیدش، این تهدیدش خطرناکه، باید جامعه مدنی مقابل نشان بده. 100% در حاکمیت یه مقدار طرفدار داره و اگه این اقدامی ها انجام بدن مجازات نمیشن. شما هنوز قاتل بیت و نیکبخش معلوم چی شد؟ اینم اصفهانی بود، در سنگون کشتنش اینم اصفهانی بود. این آقا حتی میشه گفت از آقای علم الهدا رقابت داره و خطرناکتره، چون ظاهرا علم الهدا در نهایت در چارچوب فضای مشهد حرکت میکنه که شهر توریستی زیاد نمیشه ناامنش کرد. خب ولی این آقا به راحتی اصفهان چند تا اتیک پاچی صورت گرفت که فاجعه بود و این حرف ایشان به خطرناکی چه 100% در داخل بخشی از نظامی نگاه طرفدار داره متاسفانه و عمل میکنه و باید بهش حساس بود و سابقه خوبی هم نداره و سابقهش چیز هم نداره. گفتم حتی قتل بی قاتل بی تونیک وقتم قاتلش میگه من یه دجال کشتم. این آقای چشمش تو بچه یک از بین رفته بود و یه سری عقایدی داشت، متهم شد به دجال بودن و این یک نکته بسیار مهمیه. ببین بیشک جمهوری اسلامی نمیتواند حکومت این مسئله تحمیل کنه. خیلی جاها یه روحانی میاد تلویزیون میگه همین نجاب اندازی نخم سر مردم باشه از نظر ما مسئله نیست، ولی اینم یک گرایشه. یک گرایش هم اون دیدگاه آقای طباطبایی امام جمعه اصفهان علی واقعیت نیست، حجاب یه امر اختیاری است و این باید به این سمت برود. ولی خب یه بخشی از تمام تعریف هویت جمهوری اسلامی رو نجاب است دیگه، این بخش عظیمیش و حجاب اصلا خودشان میدانند اصلا برای بخشی از جامعه هیبی اعتقاد تر میشن، موت تو خودشان هست. این بعد از اون به نظر یه بخشی هم بعد از اون بحث تلویزیونی آقای طباطبایی اومد ما که ما این بحث رو صورت گرفته، ما از حرف ما عقب نرفتیم. ولی اینه به شما بگم جامعه هم باره تو کشمکش ها در حد یک توازن قوا، این هم همون اون نگاه پان دیگه، پان اسلامیسم، اون اسلامیسم شیعه ای که من اعتقاد دارم حجاب اجباریست و باید رعایت بشه و دشمن میشه بی حجاب. تو بی حجاب دشمن تو که نیست که، اون که روسری سر نمیگه که دشمن تو نیست، یه سبک زندگیشه. ولی چون این یه پان تعریف کرده، پان اسلامیسم شیعه این آقا، حجاب میشه چی؟ میشه بی حجاب میشه دشمن. بسیار بسیار سپاسگزارم جناب آقای تقی رحمانی، نویسنده و پژوهشگر از پاریس که با من همراه بودیم. وقت ما متاسفانه به پایان رسید. امیدوارم هفته آینده یک شنبه باز هم این توفیق باشه در خدمت شما باشم و تا هفته آینده شما رو به خداوند بزرگ و منان می‌سپارم. من از شما تشکر میکنم. همه خودمان رو همه رو بون دریا بیکران و وسعت خیلی خداوندی می‌سپاریم که به بسیار نیاز داریم. به این شرایط سخت آدم ها در دوران سخت تون خوتر میشن. اینجور موقع شاید کمی برگشت اون رحمت واسعی او که بند پروریش به نوکر پروری ختم میشه، به آقایی هر فرد ختم میشه، به انسانیت هر فرد ختم میشه، منجر میشه. ما به اون خیر باید متصل بشیم. بسیار سپاسگزارم.